پیرزنی ساده دل در خواب خدا را دید و به او گفت: خدایا، من خیلی تنهایم، آیا مهمان خانه من میشوی؟ خدا بلا فاصله قبول کرد و به او گفت که فردا به دیدنش خواهد رفت. پیرزن از خواب بیدار شد، با عجله شروع به جارو کردن خانه کرد. رفت و چند نان تازه خرید و خوشمزه ترین غذایی که تا آن زمان بلد بود پخت. سپس نشست و منتظر ماند. چند دقیقه بعد در خانه به صدا درآمد. پیرزن با عجله به طرف در رفت، آن را باز کرد. پشت در پیرمرد فقیری بود. پیرمرد فقیر از او خواست تا به او غذا بدهد. پیرزن با عصبانیت سر فقیر داد زد و در را بر رویش بست. نیم ساعت بعد باز بار دیگر در خانه به صدا درآمد. پیرزن این بار به این خیال که خدا به مهمانیش آمده در را دوباره باز کرد. این بار نیز کودکی که از سرما می‌لرزید پشت در بود. کودک از او خواست تا از سرما پناهش دهد. پیرزن این بار هم با ناراحتی در را بست و غرغر کنان به خانه‌اش برگشت. نزدیک غروب شده بود، ولی هنوز خدا به مهمانی این پیرزن نیامده بود. دوباره چیزی از غروب گذشته بود که بار دیگر در خانه پیرزن به صدا درآمد. این بار پیرزن نیز با شوق و هیجان رفت که در را باز کند تا شاهد آمدن خدا به مهمانیش باشد. اما این بار هم زن فقیر پشت در بود. زن فقیر از او کمی پول خواست تا برای کودکان یتیم و گرسنه‌اش غذا بخرد. پیرزن که خیلی عصبانی شده بود با داد و فریاد آن زن را از خود دور کرد و در را بر رویش بست. شب شد ولی خدا نیامد. پیرزن ناامید شد و رفت تا بخوابد و در خواب بار دیگر خدا را دید. پیرزن با ناراحتی رو به خدا کرد و گفت: خدایا، مگر تو قول نداده بودی که امروز به مهمانی من خواهی آمد؟ خدا جواب داد: بله، من 3 بار پشت در خانه‌ات آمدم و تو هر 3 بار در را بر رویم بستی.